خب داشتیم صحبت میکردیم بچه ها در مورد اینکه تعریف چیه. خب استاد جهل مگه ساده و مرکب نیست؟ آها ببین، جهل ساده و مرکب یه چیز دیگه است. جهل ساده اون چیزی که میگه آقا شما نمیدونم فلان مطلبو، جهل نمیدونم. اما جهل مرکب اینه که طرف یه چیز رو نمیدونه، چه تصور چه تصدیق، فکر میکنه میدونه. یعنی دو جو اون بحثش جداست. ببین یاکن، اون یه چیز دیگه است. یاکن جهل ساده مثلا ایکس را نمیدانم، طرف ایکس رو نمیدونه، ایکس هر چیزی میتونه باشه. خب اما جهل مرکب یعنی جهل به علاوه جهل، طرف ایکس رو که نمیدونه یه جهله، نمیدونم که نمیدونه، فکر میکنه میدونه، جواب مطلب رو داره، در حالی که اشتباه. دو تا جهل داره، نه اون مطلب رو میدونه و نه میدونه که میدونه، نمیدونه که نمیدونه، فکر میکنه میدونه. و این خیلی خطرناکه، جهل مرکب، چون طرف نمیره دنبال راهش، فکر میکنه مطلب رو بلده. خب اینم مطلب کناری که در فلسفه 11 شما خوندید. اما مجهولات انسان یا از جنس تصور یا از جنس تصدیق، همونجور که معلومات انسان هم یا از جنس تصور یا از جنس تصدیق. خب گفتیم که پس ما چند تا تصور معلوم رو به هم میچسبونیم، وصل پینه میکنیم، تصور مجهول رو هم معلوم میکنیم، به این فرایند میگیم تعریف. یه بخشی از کارهای ما توی منطق این هست. اما بحث مهم بعدی چیه؟ یا که ما یه تصدیق داریم که بلیط های الکترونیک در وقت و هزینه ما صرفه جویی میکنن، صرفه جویی کردن در وقت و هزینه رو نسبت دادی به بلیط های الکترونیک. یه چی چی هست، یه چی چی نیست، این تصدیقه. خب این تصدیق، اما این تصدیق و یه جمله و خبر کامل و همونجا که در مورد معلوم مجهول صحبت کردیم اینجا هم پیاده میکنیم. این تصدیق برای یه مجهوله. یعنی چی تصدیق مجهول؟ تصدیق مجهول یعنی درستی و واقعیت داشتن این جمله و خبر رو که گفتیم جمله خبری تصدیق، برای طرف ثابت نشده است. تصدیق مجهول یه ادعای ثابت نشده است، تصدیق معلوم یه ادعای ثابت شده است. یا اینکه طرف اون ادعا رو اصلا کلا قبول نداره، مجهول. آقا من قبول ندارم کرونا بیماری ویروسی کشنده است، تصدیق مجهوله برای اون که کرونا ویروسی کشنده است، برای اون مجهوله، قبول نداره. یا اینکه تردید داره کرونا ویروسی کشنده است، در هر دو صورتش برای این آقا مجهوله. خب حالا که چی؟ برای معلوم کردن یه تصدیق مجهول چند تا تصدیق معلوم کنار هم میذاریم، همونجور که تصور مجهول تصور معلوم کنار هم میذاریم، تصدیق مجهول هم چند تا تصدیق رو کنار هم میذاریم تا اون تصدیق رو معلوم کنیم. یعنی اون تصدیق مجهول که فقط ادعا بود ثابت میشه. معلوم کردن تصور مجهول اینی که کاری بکنی اون تصور در ذهن طرف شکل بگیره. معلوم کردن تصدیق مجهول کاریست که شما باعث میشی، یعنی چیکار میکنی که معلوم بشه برای طرف، که اون تصدیق که یه جمله خبریه برای طرف اثبات بشه، اونم معتقد میشه که نه این حرف هست، همینه، این یه چی هست براش ثابت بشه، یا یه چی نیست براش ثابت بشه. هم
که به این فرایند معلوم کردن احسن شفقی، به این فرایند معلوم کردن تصدیق مجهول میگیم استدلال. با اون میگفتیم تعریف بیم میگیم استدلال. این ها کن چیکار کرد؟ برای اینکه اثبات کنه، معلوم کنه بلیط های الکترونیک در وقت هزینه صرف جویی میکنن، چند تا تصدیق دیگر رو آورد پشت سر هم. یک، بلیط های الکترونیک به سرعت عمل میکنن، نیازمند منتظر شدن برای پول و فلان نیستی، این یه تصدیق معلومه. پرداخت هزینه با این ارزونتر تموم میشه، تخفیفای میدن اونجوری گرانتر. خب اینم این تصدیق معلومه قبول کردیم، قبول داشتیم. هر چیز سریعتر ارزونتر به هدفمون برسیم، در وقت و هزینمون صرفه‌جویی کردیم، اینم یه تصدیق معلومه. خب چی شد؟ همه اینا رو با هم چسبوندیم، همه تصدیقای معلوم با هم چسبوندیم، چی شد؟ نتیجه میگیریم بلیط الکترونیک چی صرفه‌جویی میکنه تو وقت و هزینه ما. این روند معلوم کردن تصدیق مشهور واسه تصدیق معلومه چی میگیم؟ استدلال. خب پس هر جا برای یه جمله خبری نکته یعنی تصدیق دلیلی مطرح شد با استدلال مواجهیم. آقا چرا اینجوریه؟ چون اونجوریه. چرا الان باید ماسک بزنیم؟ چون پیشگیری بکند از مبتلا شدن به بیماری کووید 19 که بر اثر ویروس کرونا میشه، یا اصلا کلا بهش میگیم بیماری کرونا. خب یه تصدیق مجهول بود. یه سوال میپرسیم چرا باید این کارو بکنیم از یه تصدیق که بیان شده ماسک باید زد. مثلا ماسک زدن مفید است، بهتر اینجوری بگیم ماسک زدن مفید است. چرا ماسک زدن مفید است؟ چون جلوگیری بکنن از مبتلا شدن. یعنی دلیل میاری برای یه جمله خبری استدلال. اینم نکته دیگه. و اصل کارمون تو منطق همین تعریف و استدلال، یعنی هرچی میگیم یا به تعریف برمیگرده یا به استدلال و سلام، بیشتر از اینم کاری نداریم. ولی ملت تو همین موندن حضرات، یعنی یا تو تعریف مشکل داریم شرایط رو رعایت میکنن یا تو استدلال مشکل داریم. خب تا الان حله بچه هایی که آه چی بود استاد؟ تصدیق با استدلال توضیح داده میشه، تصور هم با تعریف. ببین اینجوری باید توضیح بدیم، تصدیق با استدلال معلوم میشه، یعنی بهش علم پیدا میکنیم، و تصور با تعریف بهش علم پیدا میکنیم. منو دارید؟ تصویر منو دارید؟ من نشستم یه دقیقه، خسته شدم یه دقیقه نشستم. ببین بعد چی شد؟ تصورهای، نگاه کن اینجا رو ببین، تصورهای معلوم با کمک فرایند تعریف ما رو هدایت میکنن به تصورهای مجهول که اونا رو چیکار کنیم؟ اونها رو هم معلوم کنیم. و تصدیقهای معلوم با فرایند استدلال ما را هدایت میکنن تصدیق های مجهول که اینا را هم چیکار کنیم؟ معلوم کنیم. درست. خب بریم سراغ تمرینات. کتاب فرش قرمزم براتون پهن کردم، اینا رو شما حل کنید. ببینم کن سوال پرسیده مشخص کنید کدام یکی از موارد زیر تعریفه، کدام استدلاله. یا کن نکته، من خیلی دیدم ها، دیده شده دانش آموزان اینجا در جواب تصور و تصدیق می نویسن. مراقب باشید، بس میگه تعریف یا استدلال، اون رو میخواد بگید. اولی رو چون قاشق چوبی گرما را منتقل نمی کند، غذا رو با آن به هم بزن، هم بزن تا دستت نسوزه. آقای طهماسبی میگه استدلال، آقای
محمد رضا علی بخشی میگه استدلال، آقای شفقی میگه استدلال، آقای تقوی میگه استدلال، یک کس نبود؟ همین چهارتا بودن؟ کسی دیگه نبود؟ خب وقتی میگیم چون، یعنی یه دلیلی میاره برای یه تصدیقی. وقتی دلیل آوری میکنه ما با یه استدلال مواجهیم. درست حد زدید؟ دو نکن یه تصدیق معلوم آورده که به یه تصدیق مجهول برسیم. توضیحاتشم نوشتم. در اینجا ابتدا دلیل، بعد ادعا رو در قالب یه جمله امری آورده، در از خبر میده که اگه با قاشق چوبی غذا تو هم بزنی دستت نمیشه، پس استدلاله. به کلمه چون توجه کنید. اما یه مطلب دوستان، لزومن هر جا چون اومد به معنای اینکه یه استدلال بعدش داریم نیست. این کلید واژه یاد نگیرید. خب بعدی، منطق علمی که از خطای ذهن جلوگیری میکنه. معرفه نه، تعریف. آقای طهماسب مهدیار، تعریف یعنی معرفه سازی، تعریف. این داره علم منطق رو که برای ما یه نکره است، ناشناخته است، یه مجهوله، معلوم میکنه، تعریف میکنه. علم منطق و تصور ازش ندیدیم، یک کار میکنه تصوری ازش برامون ایجاد بشه. علمی که از خطای ذهن جلوگیری میکنه. یه دلیل آوری هم در کار نیست، پس استدلال نیست، پس قطعا تعریفه. چی جفتش درسته؟ نه، همون بگو تعریف. معرفه نه، تعریف. هم اصطلاح یاد بگیریم، اصطلاح به کارمون میاد. اینجا معلم ما در کلاس هست. اینها معلم اینجا نشسته، پس تو خونش نیست. بیا از این ساده تر. استدلال، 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 استدلال. بودایید دیگه بچه ها. استدلال، شفقی اینجا دیر اومدی ها، همیشه زودتر از همه میگه. استدلال شفقی اینقدر طول دادی استدلال نوشتن. خب یه دلیل آوری کرده. چی؟ اگه میشه موضوع و محمول و نسبت حکمیه چی؟ سوال دو نو مشخص کنید. کدوم؟ این منطق علمیست که از خطا اندیشه جلوگیری میکنم؟ بابا معنا به درس 6 نرسیده ما. موضوع، محمول، نسبت یا رابطه، معنا به درس 6 نرسیده ما. عجله نکن، میرسیم. اللهم بیر بیر، گاماس گاماس، استپ بای استپ، گوله گوله، پینچه پینچه. دیگه هم به چند تا زبان بین المللی رایج جهانی دارم میگم، عجله نکنید. حالا فعلا همینو صرف بچسبیم، اونم برسیم. خب این هم که گفتیم، در اینجا دلیل آورده که تصدیق ثابت نشده که معلم ها در خانه هست، پس یک استدلال دیگه برای این مطلب که ثابت نشده. به پس توجه کنید. باز میگم آقا، پس همه جا لزومن معنی این که چیز نمیده، ولی خیلی اوقات معنی این میده که در اونجا یه استدلالی داریم. به بافت جمله خیلی توجه بکنید. خب بعدی هم که ساده است، الان همشون می‌نویسن استدلال. نمیشته استدلال چه نمیشته همه که تعریف نمیشته.
دست شما. این همه ما درس میدیم تفاوت تعریف و استدلال رو درک کنید که شما برای چی نوشتی استدلال آقای علی صادقی؟ تعریف دیگه دلیل آوری کرده چی؟ هاش هاش اچ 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 چی؟ ماشالله چی شد؟ نه مسخره نکنید، ما خواستیم یه دستی بزنیم، یه دستی هم گاهی جهات جواب میده، یه موقعی هم جواب نمیده. آدم باید ببینه کجا یه دستی جواب میده کجا یه دستی جواب نمیده. اینجا جواب داد. بچه ها ما دلیل آوری کردیم؟ نه، یه تصور مجهول مثلا ترابری رو معلومش کردیم که میشه تعریف. یه دستی زدیم، حالا گرفت، خیلی اوقات هم نمیگیره. ترابری پس دلیل نیومده. اساسا خیلی اوقات یعنی که میگیم نشون میده که باید تعریف مواجهیم بیشتر اوقات. حالا حواستون باشه دیگه. آخ جون، فعالیت های تکمیلی چقدر خوب. مسخره چیه علی خواست حرف شما زمین نمونه. دمش گرم، احسنت. واقعا بچه مشتی به این میگن، دمش گرم. ولی بچه حرف حق زمین نمونه. اگه یه نفری که حرف اشتباه بزنه ولی مقامش در اعلی درجه هم باشه، حرف اشتباهش درست نمیشه. حرف درست رو از هر کسی قبول کنید و حرف نادرست رو از هیچ کسی قبول نکنید. اما خیلی اوقات حرفای درستی زده میشه با یه نیتهای نادرستی، تفکیک قائل بشید. خیلی اون برای آب حرفای درستی در مورد اشکالات این برای آب ما میزنن، ولی منظورش حرفشون خیلی درسته، خدا وکیلی خیلی دقیق نقد میکنن، ولی خب منظورشون این نیست که ما خیلی اوضاعمون درست بشه. طرف میخواد یکی بدتر از این وری ها رو بیاره رو کار. من دارم میبینم طرف از مثلا بن سلمان ممکنه حقوق بگیره، این ور واقعا به آزادی، ببین دقیق آزادی بیان ما رو داره نقد میکنه، ولی خب اگه آزادی بیان واقعا مهمه، ما ممکنه خیلی نقدام برای مبارد بشه، ولی از بن سلمان چرا حقوق میگیری؟ خب خودش که بدتر آزادی بیان زیر سوال میبره. اون برای ما میخواد چیزی میخواد بیاره، حرف درست در یک نیت نادرست. و باید تفکیک قائل بشید، حرف طرف رو نقد نکنه که حرفش درسته، باید یه چیز دیگه ای رو گیر بدید، بگید آقا مثلا معیارات چرا دوگانه است. حرف درست از هر کسی بپذیرید، حرف نادرست از هیچ کس قبول نکنید، ولی به نیت های پشت پرده نیت خوانی نمیخواد بکنید، ولی به هر حال حواستون باشه من ممکنه هزار تا حرف درست بزنم تا یه جا شما اعتمادتون جلب بشه، اون وقت بزنمتون زمین. این مطلب تا آخر عمر از من وصیت بگیرید. خیلی ها حرفای درستی میزنن تهش میخواد یه حرف نادرست در بیاره، منتها کجا آدم باید زرنگ باشه، بعضی خط و ربطار و خلاصه دستش بیاد. خیلی داستانا پیچیده است. سلامت باشی. عباس آقا کیه؟ خب بریم سراغ فعالیت های تکمیلی. عباس آقا نوشته اینجا، من اینو بیارم بالاتر استاد، اشتباه شد. خب تو فعالیت تکمیلی چی میگه؟ جمله است که با چیست پایان میپذیره، پایان با چیسته ها اکن، و جملاتی که با چرا شروع میشه، اینا به کدومی که از این دوتا مبحث اصلی منطق ارتباط داره؟ چیست میشه تعریف و چرا ارتباط، نگو میشه تعریف، بگو چیست مرتبطه با تعریف. لزوماً همیشه چیست تعریف نمیاد، ولی بگو مرتبط با تعریف و چرا مرتبط با استدلال.
اون کرونا هست اینجا، آبم نمیتونیم بیاریم بخوریم، گلومون میگیره اصلا، دستم هم به صورتم نمیتونم بزنم، متوجه شدید یا نه؟ اینجوری اینجوری این نکو بریم بالا، اصلا این داستانی شده. خوش به حالتون تو خونه الان نشستید حال میکنید با پیژامه و مثل پیژامه درس خوندنم حال میده. خب پس چیست با مبحث تعریف ارتباط داره؟ چرا مبحث استدلال؟ خب بسیار عالی. از میان معارض تصور و تصدیقا رو مشخص کنید. منطق معیار تفکر است. چیه این؟ آه شفقی همیشه پا به رکاب داره یه چیزی تایپ میکنه. تصدیق، احسنت. ببینید بچه ها یه نکته اینه دیگه، باز تعریف و استدلال اشتباه نکنیم. ما میگیم چی تصدیق چی تصوره، با چیز دیگه کار نداریم. آها بقیه هم دارن میگن، احسنت. خب منطق معیار تفکر است، خبری داده از تصدیقه دیگه، راحت. منطق یه طور خدا ببین چه سوالایی. اینم سریع بگید بچه ها. آفرین، تصور منطق تصور. خب معلومه دیگه، این تصدیق بخشی از علم است، خبر داره دیگه، این که تابلوه دیگه. آه تصدیق، احسنت. کوه سهند، تصور درست. ارتفاعات کوه سهند، تصور. آه درست. این وسط یه نمونه سوال هم بدیم بهتون. این چیه؟ تصور، نه تصویر. تصور تصدیق نیست آقای علی بخشی. خبری دادیم اینجا، خبر کامل دادیم؟ نه خبر کامل ندادیم، بنابراین خبر ناقص تصوره. ارتفاعات کوه سند فلان، 10,000 تا جمله و تا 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 نداشته باشید. 1,000,000 کلمه بخش جمله نک، 1,000,000 کلمه اینجا ردیف کن ولی خبر کامل نشه میشه تصور. جانم آقای امین و رایا سوال داری بگو. این فعل پنهان نداره کو؟ فعل پنهان، فعل پنهان نداریم ما تو تصور و تصدیق. اینجور چیزای این قرت بازی ها رو نداریم. نه کاملا باید جمله کامل باشه. چه فعل پنهانی؟ فعلش باید آشکار باشه و فعلش تازه آشکارم باشه، جمله باید کامل باشه. ما تو اون آنقدر که جمشید در او جام گرفت فعل آشکارم داشتیم، باز تصور بود، جمله کامل نبود. حله ارتفاعات کوه سهند، خب همین که گفتیم هرچی پشت سر هم بیاد تصور کوه سهند مرتفع است، و این که تصدیقه. خب این سوالم اگه ذهن انسان به طور طبیعی بر اساس قواعدی فکر میکنه
چه نیازی داره به خوندن منطق؟ چرا به صرف خوندن کتاب منطق از خطای ذهن مسئول نمیمانیم؟ گفتیم دیگه، چون ذهن تو استدلالای پیچیده اینا مشکل پیدا میکنه. حالا جوابش یه ذره طولانیه. نگران نمیشه، این مطلبی نیست که بخواد ذهنتون رو خیلی درگیر کنه. نم از این، بریم سراغ تمرین اضافه. مشخص کنید کدام این بچه ها تصویر واضحه؟ میبینید اینو؟ برای بچه ها خوبه، خیلی خوب. این تمرین اضافه رو حل کنیم. مشخص کنید کدام یک از موارد زیر تعریف کدام یک استدلاله. الف، چون از کارهای خودش زیاد تعریف میکنند معلوم میشود که آدم خودپسندیست. استدلال چرا؟ بچه هایی که میگید استدلال چرا استدلال؟ تصدیق نه، بچه ها میگه کدوم تعریف کدوم استدلال. ببین یا کن صورت سوال درست بخونید، صورت سوال درست بخونید. تعریف ازتون خواسته و استدلال، نه تصدیق و تصور. درست شو؟ چی؟ چون دلیل آورده. آفرین، دلیل آوری استدلال و سلام. بنابراین گفتم اون نکته‌ای که بهتون گفتم دانش آموزا اشتباه میکنن، دیدید اینجا یه چیز بود. صورت سوال خوب بخونید، دقت نظر مهم. خب این شد استدلال. همچو اومد هم چی؟ همچون اومد نه، حالا چونش هم ببین، چونش اگه چون دلیل آوری باشه استدلاله، نه هر چونی. چون برسی به کوی ما خاموشی است خوی ما، چون که ز گفتگوی ما گرد و غبار میرسد. این چون اینجا یعنی چی؟ چون برسی به کوی ما خاموشی است خوی ما. چون اینجا یعنی چی؟ کی بود در مورد فعل پنهان سوال میکرد؟ وقتی که احسن، این وقتی که برسی ما اینجوری هستیم. پس ببین دلیل نیاورده، میگه وقتی برسی ما دیگه مردیم، ما تو خاکیم و گفتگو ما هم گرد و غبار میرسد. بیا زودتر خلاصه این عاشق بدبخت تو دریاب. خب چی؟ هنگامی که احسنت. خب پس ببین همیشه چون اون معنی دلیل آوری زیرا نمیده، اینا رو دقت داشته باشید. خب برجام یعنی برنامه جامع اقدام مشترک. تعریف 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 درسته، برای ما آشکار نبود برجام یعنی چی. برجام برامون تعریف کرد که اخیراً بهترین تعریف خود دونالد ترامپ کرد و زد زیر همه چیز. خب اگر این خبر درست باشه در فردا قیمت شیر ارزان خواهد شد. استدلال استدلال، آفرین. آره دیگه یه دلیل آورده، اگه این قیمت شیر ارزان خواهد شد مجهول ماست. خب دلیل چی؟ اگه این خبر درست باشه. درست بودن این خبر، این خبر درست باشه دلیل نمیشه که شیر ارزون میشه، که ارزون این که خدا انشالله بیاره. خب استدلال کردن یعنی رسیدن به تصدیق جدید از طریق تصدیق‌های معلوم. استدلال ها می‌نویسید تعریف. آقای تقوی، آقای علی بخشی نوشته استدلال. من استاد کلک نزنیم. چی کلکی داریم؟ ما یه دستی میزنیم. دان استدلال نه تعریف داره استدلال تعریف. آره دیگه، آره یه دستی. پس بچه ها عاقل میگن از یه سوراخ دوبار گزیده نمیشه، حواستون باشه. حالا این که آسون بود
کلک های زیادی در زندگی مواجه میشید، حواستون جمع باشه، خود استدلال باشه، استدلال باشه، داره استدلال رو برامون تعریف میکنه. پس این بالایی شده استدلال، این هم شد تعریف. آفرین. تعریف بدون حکم و ببین یه نکته ای بهت بگم، باید بگی تعریف معلوم کردن تصور مجهوله، حکم و قضاوت داره یا نداره اونو ولش کن، اینطوری بیان کن. دلیل آوری توش نداره، دلیل آوری توش نداره، چون گاهی اوقات ممکنه توی تعریفی بگن توش فعل باشه، جمله کامل باشه، اونجوری اذیت میشید. اون نکتهش هم بماند که هر تعریفی تصور فعلش. خب چون از کلمات مبهم و دشوار استفاده کرده، تعریف شما صحیح نیست دیگه، اوستا شدید دیگه، استدلال استدلال استدلال، دلیل آوری کرده. خب پس دیگه الان همه چی رو یاد گرفتید، من دیگه هیچ درسی در مورد تعریف و استدلال به شما نباید بدم. ها بدم؟ این واضحه بچه ها تصویر؟ صفر یعنی چی؟ واضح نیست؟ عجب. آقای دوادگر ببخشید استاد دوادگر، عذرخواهی میکنم، این تصویر بزرگتر میشه، خیلی برای بچه ها واضح نیست. تصویر این تسته. آها زومش اینجوری میاد. بچه ها تصویر واضح شد؟ یه اوکی بدید. آها دست شما داره، خیلی ممنون. خب بچه ها حسن ختام ما تیمونن تبرکن یه دو سه تا تست بزنیم. سراسری 92، کدام عبارت در مورد منطق نادرست؟ آقا دقت کن، نادرست و نمیاد و نمیشه و فلان رو زیرش خط میکشه. و شما دقت کن، باید دنبال یه حرف چرت و پرت، یه حرف اشتباه بگردی. خب من گزینه ها رو هم میخونم برای بچه‌ای که ممکنه واضح نباشه. پس صورت سوال، کدام عبارت درباره منطق نادرست است؟ 1. همه علوم در استدلال های خود قواعد آن را به کار میگیرند. 2. در هیچ دانشی جز خودش ابزار رسیدن به محتوای جدید نیست. 3. رسیدن به دانش های تازه بدون کاربرد طبیعی آن ممکن نیست. 4. دانشی است که قادر به ارزیابی صورت اندیشه است. خب گزینه چند میشه بچه ها؟ چهار دیگه، دو با تردید دیگه. علمای اسلام بقیه خیلی کم کاری دار، این اون چیزیه که براش اومدیم این کلاس تشکیل دادیم، یعنی تست زدن. اگه تست نزنم فکر میکنم معلم خوبی نیستم. خب دو نفر، سه نفر طرفدار، چهار. چرا دو؟ چرا چهار؟ پس سه و یک چی میشن؟ اونا صاحب ندارن؟ آها یه نفر سه رو به عهده گرفت، الحمدلله. خب بگید دیگه، یک طرفدار نداشت؟ یک نبود؟ یک نبود؟ بریم سراغ بعدی.
خب ببندیم پس بریم سراغ حلش. حالا کی میگفت چهار برای چی؟ چهار برای چی؟ آه استاد تو چهار میگه صورت اندیشه ولی منطق تو عمقشم میره. این صورت عزیزم با اون عمق، صورت با عمق فرق میکنه. این منظورش این نیست به ظاهرش میپردازه به باطنش نمیپردازه. اون صورت استدلال، یادتونه گفتم بچه ها شاغول و ترازه ساختمون رو صاف نگه میداره، مادهش از جای دیگه میاد. صورت اون نقشه و ظاهری که باید صاف باشه، ماده اون آجوری که از جای دیگه میاد. بنابراین اینجا شروع میکنیم. گزینه چهار آی شفقی درسته، ما دنبال حرف نادرست میگردیم. واقعا صورت و فرمول اندیشه رو بررسی میکنه، به محتواش که از دانشای دیگه میاد کار نداره. خب پس دو میشه. خب صادقی برای چی دو میشه؟ برای هر حرف اینجوری که سه تا گزینه باقی مونده، یکیشو رد کردیم. ها؟ اون؟ بگید بچه ها بگید، فسفور بسوزونید. مغز با فعالیت بیشتر نورون‌های بیشتری گویا تولید میکنه. قبلا میگفتن سلول های مغز باز تولید نمیشه، نه، فعالیت بیشتر پیوندهای سیناپسی ایجاد میکنه. در هم چی؟ در همه دانش ها هست. خب اساسا مگر ما این چی میگه؟ دو چی میگه؟ یک چی میگه؟ اول ببینیم یک ببینیم. همه علوم در استدلال های خود قواعدونو به کار میگن. بله گفتیم تراز اندیشه شاغول اندیشه است، علوم مختلف ماده رو میارن، این باعث میشه صاف و صوف بشه اندیشهشون. پس اینم حرف درستیه. گزینه یک درسته، پس نادرسته، چون ما دوباره نادرست میگردیم. گزینه یک هم رد شد چون منطق پایه و اساس استدلاله. خب چه ربطی داره کوب؟ چه ربطی به استدلال اینجا دارید میبینید؟ دلیل منطقی بیارید بچه ها. رسیدن به دانش های تازه، دانش تازه چی بود؟ مگه ما نگفتیم علم و دانش ما یا تصور یا تصدیق؟ و برای هر کدومش در مورد تصور تعریف داریم، در مورد تصدیق تصور رو چجوری بهش میرسیدیم؟ تصور مشهور تعریف، تصدیق مشهور رو چجوری میرسیدیم؟ استدلال. بیا اینجا بنویسم استدلال. و این دوتا بخش اصلی منطقه. بدون کاربرد طبیعی منطق رسیدن به دانش تازه هم ممکن نیست. یا تعریف باید به کار برید یا استدلال، و این کار منطقه. گزینه هم رد. منطق در همه دانش ها صدق میکنه، درسته. منطق این چی میگه؟ میگه در همه دانش ها به جز خودش، یعنی در هیچ دانشی به جز خودش، یعنی خودش، ابزار رسیدن به محتوای جدید نیست. دکو در واقع این داره میگه که منطق در خودش ابزار رسیدن به دانش جدید هست، در دانش های دیگه ابزار رسیدن به محتوای جدید نیست. کلن منطق خاصیت ابزاری داره. مگه ما نگفتیم طول و ابزاره؟ در مورد خودش هم همینطوره. پس آقا گزینه صحیح به این دلیل شد. چی؟ گزینه دو توی خودش هم هست. بله بنابراین تستای کنکور سراسری بچه این ریزکاری ها رو داره که میخواییم با هم تحلیل بکنیم. که تو بود حواسا جمعه. این آزمون سراسری سال 92. قبول دارم بچه ها که این تست از کتاب قدیم منطق تر شده، اما قابل مهندسی معکوس رو این کتابم هست. بله شد گزینه دو. اما چرا؟ ببین ما با چرایی کار داریم، چون عین اینو که نمیدن، یه ذره دیگه بپیچونن شما میپیچید. من خودم هم ترکم، میگه جاده پیچید من نپیچیدم. حالا این داستان میشه
جاده کنکور بپیچه شما هم باید بپیچید. خب استاد من که گفتم چرا، خب دیگه به این دقت رد گزینه نکرده دیگه عزیزم، باید رد گزینه دقیق و مستدل. چرا؟ چون ممکنه یه ذره تست رو بپیچونن. حالا امسال انشالله بچه ها، بعدم خواستم یه ذره با خود تستا کلنجار برید. خب بعدی وقتی با واقعیت یک مفهوم سر و کار پیدا می‌کنیم، پای یک جای خالی به میان می‌آید که گزینه یک تصدیق در آن نوع قضاوت وجود دارد، دو جمله از سه تصور تشکیل شده است، سه تصدیق به معنای جمله در دستور زبان است، چهار تصور در نهایت هستی آن سوال شده است. یعنی این دو بخش میاد جای خالی ها رو پر می‌کنه. کدومشه؟ خب آقای امین و رایا که میگی گزینه یکه، چرا؟ چهار زیرا مفهوم به تصور اشاره دارد. خب ما چهار نزدیک داریم، شاید میشویم. آقای امین و رایا میگه گزینه یک، آقای صادقی میگه گزینه یک، آیا امین و رایا و من گفتم این چی چیه؟ الان اینو بگو چی چیه؟ آ؟ استاد یه لحظه، اصلا بگو دو لحظه، و البته کنکور حدود یک دقیقه وقت دارید برای هر تست در فلسفه و منطق، ولی که خب باید وقت ذخیره کنید دیگه. الان میگم، بگو عزیزم. آقای صادقی چون تصدیق میتونه درست و چی؟ درست باشه. یعنی چی؟ و نادرست باشه. خب یعنی چی؟ چه ربطی داره؟ ما میخواییم این جمله رو تکمیل کنه و چرا؟ چرایی رو میخواییم. ما بیایم تو جریان باشیم؟ نیستم؟ الان چی؟ هستم، پایینم بوده بودم صدا رو داشتن. خب امین و رایا شفقی دارن می نویسن صادقی تصور توی ذهن ما هست. خب باش، ما الان آها، خب تصور تو ذهن ما هست. صادقی گزینه چند رو گفته بودی؟ خب چون در موردش توضیح با قضاوت وجود داره. من میخوام بگم چرا تو این، بچه ها من حرف درست تصدیق اینا، چرا در مورد این صادقی گزینه یک داری نزدیک میشی به جواب اصلی؟ بریم حذف گزینه کنیم یه ذره با هم دیگه، حذف گزینه بکنیم ببینیم میرسیم یا نه. ببین کن، وقتی با واقعیت یه مفهوم سر و کار، یه مفهوم به من بگید، یه مفهوم بگید خودتون، بگو یه مفهوم مثال بزن. یه مفهوم مثال بزنید بچه ها. بگو بدو دیر شد ماشاءالله. بابا این همه مفهوم، این همه تصور، ما نگفتیم مفهوم همون تصوره، همون معناست. آها پرنده، مفهومی داریم به نام ای.
ای بابا. بذار من با این موس کنم کار میشه کرد. ببین ما تا آخرین قدم ایستاده ایم ولو با موس بنویسیم. خب منو دارید بچه ها؟ من اینجا با موس دارم کار میکنم. این نمیدونم چش شد. یا کن مفهوم پرنده، ما میخوایم بگیم با واقعیتش میخوایم در مورد صحبت کنیم، با واقعیتش سر و کار داریم. واقعیتش چیه؟ وقتی میخوایم بگیم این مفهوم با واقعیتش سر و کار پیدا میکنیم، یعنی میخوایم بگیم آن پرنده واقعی است یا کن به قرآن. یا مثلا پرنده موجود است با واقعیتش، با اون چی که تو ذهنمونه نه. یا پرنده خارج از ذهن، حیوانی که پر دارد. خب پرنده واقعیتش نه مفهومش، میگه با واقعیتش، یعنی اون چیزی که خارج از ذهن ماست رو کار داریم. آقا پرنده پر دارد، یا کن یا کن تو رو قرآن نگاه کن چی شد. خب بچه ها این تصور یا تصدیق؟ اصلا پرواز بکنه نکنه اینا، پرنده پرواز میکنه پرنده پرواز نمیکنه، این تصور یا تصدیق؟ احسن تصدیقه. خب جمله ما کار نداریم بچه ها، ما در مورد تصور تصدیق داریم صحبت میکنیم. ما جمله ممکنه معنای کامل نده، و جمله اگه معنای کامل نده میشه تصور، پس جمله مفهوم ما رو نمیرسونه کار ما رو. دو گزینه رد شد همین به همین راحتی. خب با تصدیق سر کار داریم، حالا کدومش میشه؟ که به معنای جمله در دستور زبان است، نه خیر، یعنی جمله کاملی است که حکم و قضاوتی درش وجود دارد و فلان است و فلان است و بهمان است، داستانا داره که بهش میرسیم و در آن نوعی قضاوت. این کار نمیکنه. الان این تموم میشه، یه تست دیگه دارم. این کار میکنه. دست داره بچه ها ببینی آکن. پس جمله در دست، اتفاقا معنی جمله در دست و زبان نیست، جمله خبری کاملی که قابل صادق و کاذب بودن است و فلان و اینا، این نیست. اما ما گفتیم تصدیق درش، و کدوم درست داره الان حرف ما؟ این چرا رفت دوباره؟ کلن این رفت. بذار با همین موس کار کنیم بچه. پس تصدیق، مگه ما نگفتیم یه نوع قضاوت و حکم درش وجود داره؟ درسته دیگه. پس گزینه سم رد، پاسخ صحیح بچه چی شد؟ مثل شاخ شمشاد گزینه یک. بله دوستان گفتید یه عدتون به درستی، اما تبیینش مهمه چون گیر میکنید. یه تست دیگه بریم یه کلاس تعطیل کنیم بچه ها، کلاس تعطیل کنیم یا بمونیم یه تست دیگه بزنیم. صفر ادامه. صفر یعنی چی بچه؟ ما صفر رو قرارداد نکرده بودیم. کد دفترچه کد رمزتون رو ندارم رمزگشایی کنم. تست بمونیم نمونیم؟ خب من دارم تو میپرسم عزیز من. استاد ادامه بدیم هیچ کدام؟ بریم ببینیم چی میشه. حالا کار دیگه والا. آخرین تست هم بزنیم و بریم سر خونه زندگیمون. سخن از واقعی آبمی، این خارج از کشور 91 بود، اون سراسری 93 بود. بعضی تستا خواهر مادرشون با هم فامیلن، اینو میتونید راحت حل کنید. ما اونجا در مورد واقعیت داشتن یه مفهوم صحبت کردیم. سخن از واقعیت یا عدم واقعیت یک مفهوم با استفاده از اینه دیگه. بگید اینه دیگه، سریع بگید. تصور رو میزنید؟
سخن از واقع در واقعیت یک مفهوم تصور نیست، حتما تصدیقه. و چیچی چیزیست که چیچی را روشن میکند. ببینیم، خب دو تا تصدیق داریم. استدلال چیزیه که هستی مفهوم رو روشن میکنه. استدلال به مفهوم چی کار داشت عزیز من؟ ما نگفتیم ما چیز داریم، استدلال تصدیق مشهور روشن میکنه. تصدیق درست، تعریف چیزیه که چیستی مفهوم رو روشن میکنه. باز این آلارم دا این یه چیز دیگه، این یادآور دیگه است. خب تصدیق چیستی مفهوم، وقتی میگه آقا مثلا تبلت چیه، چیستی یا ماهیتشه که تبلت چه ویژگی داری که چیستی رو تو فلسفه 12 مفصل صحبت میکنیم، اینو روشن میکنه. پس چی شد؟ گزینه یک دیدید چقدر راحت رد شد، و گزینه دو بسته به همون ترتیبی که قبلا در تست قبلی توضیح دادیم. پاسخ صحیح گزینه 4. بچه چطور بود؟ حال کردید؟ تازه ما الان تستی نزدیم اونقدر، باید تست های متعددی شلو عمری باشه بشینیم ما هم دیگه بزنیم دلونودش رو بکشیم بیرون، قشنگ داستانش رو در بیاریم. آره آسون بود عزیز من، ولی اینا تست های سراسری بود. تو این مبحث های دیگه تست های دیگه زیاده. این تست های تعلیفی من نخواستم فعلا بیارم، فقط تست های آزمون سراسری. خب بچه ها وضعیت چطوره؟ اوضاعتون چطوره؟ یه اعلام وضعیت بکنید، من با خیال راحت برم. یه اعلام وضعیت بکنید. ادامه عزیزم تموم شد مبحث، و همانیم چطور حال و اوضاعتون رو بگید در آخر درس. وضعیت خوبه، شکر خدا، الحمدلله. چطور بود اوضاع اول؟ خوبه، خدا رو شکر، عالی، الحمدلله. خوب. 1-20. آها خب دوستان عزیزم، ما که شما رو ندیدیم، حتی قیافه‌های عزیزتون هم ندیدیم، صدای بعضیاتون رو شنیدیم. امیدوارم یک وضعیتی پیش بیاد که ما لاقل تصویر شما رو ببینیم، یه جوری بشه لاقل یه زمانی، نمیگم رعایت قوانین بهداشتی نکنیم، نه، یه زمانی خودتون هم ببینیم. من الان خیلی حس عجیب غریبی دارم، با افراد دارم صحبت می‌کنم که نه تصویرشون رو دارم، نه صداشون رو درست می‌شنوم، نه از بادی